ریسکم کنه نمیتونی بانی خود جای ما وقتی فریکای لش دارن ستایی باز بابا تو هم پای میزه بس وقتی انگیزه هست ولی سلام دوستای خوب و نازنین در جای هستین خوش سلامت سری حال باشین وقت شما بخیر امروز ولاگ از ما درباره کار بود مو کار رفته بودی آماده نبود ویدیو را شما توخ کده انجوای کنین فعلا در مسیر راسته و طرف کار رایی کار آماده نبوده که ساعتی 10 بجه آماده میشه ما فعلا سر طرفی کار رایی و طرف نورد ادلایت small cappuccino with soy milk 1 sugar please best coffee bond with coffee جوانا میخوای آهنگ بله بلوتوت کنیکت نمیشه و یکش میگه موبایل از ما خوب شه دیگهش میگه موبایل از ما خوب شه اینا آیفون یوزر دیگه به اصطلاح که ما در او ویدیو میگیرم از ما سامسونگ یوزرز are the best تلفون چای بیست مایی شکل صدیقی و نسیم ویکی در ادلاید مایا پرفورمنس داره کمدی پرفورمنس بوره پیسهش ضایع میشه استوپید آدم کسته ویدیو را خراب کرده ما بگم برای شما فعلا که ما در ساحه کار داخل شده و سلکین اینا خانه ها نو جور میشه ساحه کار است یک منطقه نو جور میشه اینجی ماشاءالله چی جاهای خوب خانه های قشنگ جور میشه ما سر کار رسیدیم و کار آماده نشده هنوز یک بخش خانه را انسولیشن زده بخشی دیگهشی هنوز انسولیشن نزده بعض اتاقایشی باقی مانده و ما کارش رو نمیتونیم بسیار خانه خوبش اتاقای قشنگ انسولیشن هایی که زدنی بود نزدن جوان از مو انسولیشن داره رستمونه میخوای جبراک شروع کنی و اینیم جبراک است جبراک وال سیلینگ بخش از جبراک را در گراج مانده گراج الو سلام علیکم دوستای نازنین امید منم وقت شما خوش میگذره ما قدر شما از ادلایت تورا میگم الو سلام علیکم دوستای نازنین امروز برنامه از ما بود که بوری
اما کار انجام بدی اصلا خانه بری اما دوستای خوب و نازنین، بخش از ویدیو کم شوخیا بوده منشی. دو دونه دوستی شوخ دارم. سلام علیکم نازنین. باید پرتاو کنی تو. دای دو با میفهمندی ویدیو جور نکن، خراب کنم ویدیو جور کنم. ویدیو جور. دو دونه دوستی شوخ دارم که مرا ویدیو جور کدو نمیله، اذیت منه درو. یکشی جناب عالی و دیگه شی مسیر غلط شده. خدا کجا بور شدیم و جی پی اس هم که نزیده، از ساحه بور شده بخیم. بسیار خوب آهنگ، رپی بسیار قشنگ با سازی عالی. و لذت گل و حق داریم کلن رای صاف یعنی آسمان آبی یعنی ستاره خو یعنی کیمت نزدیک شده فرج هنر رای لعنتی. کار رفتی آماده نبوده، ولاگم جور شده و بور شده در شاپینگ بعد سنتر. که سخت سنگ زده اینا باید دیگه میزنم. بخشش باش، یک دوست بسیار شوخ دارم دیگه، دال نمیله مرا و یک دیش گیری از مشت پس پشت. Hello guys, this is Hassan, my brother. دوستای خوب و نازنین، ویدیو از مو همین خلاص میشه و رفته بودم اسکرین پروتکتر موبایل خو نو کردم، میده شده بوده. تا دیگه ویدیو را خدا یارو مددگار شون. خدا حافظ.